ما یک مطلب دیگه هم داریم، مدیریت روغن فشار پایین، لو پرشر اول منیجمنت سیستم. مناسب ترین روش کنترل روغن تو کمپرسورهای موازی هم همین روشه که توی این روش ما میایم چه کاری انجام میدیم. اینکه ما یه اویل سپریتور کلی داریم که تمام کمپرسورها وارد اون میشن، دیسچارجشون روغن جدا میشه، وارد یک ریسیور روغن میشه. از طریق این ریسیور روغن، از طریق یک تجهیزاتی که به کارتر کمپرسورها وصل میشه، این تجهیزات توسط شرکت مختلف هم تولید میشه. یک رگولاتور روغن هستن، عملا اویل لول رگولاتور هستن، هم فلوتری هستن هم الکترونیکی. میادش رو کارتر کمپرسورها، رو ساید گلسشون نصب میشه، رو خط اتصال دارید تو تصویرم میبینید، به این اتصالات وصل میشه. زمانی که روغن در داخل کارتر کاهش پیدا بکنه، این فلوتر یا این الکترونیکی سطح روغن رو حس خواهد کرد و روغن رو به داخل کمپرسور هدایت میکنه. اینجوری یک کارتر ثانوی کنار کمپرسور، پهلوی کمپرسور هست با حجم کمتر. زمانی که روغن نیاز باشه به کمپرسور روغن داده میشه. زمانی هم که روغن توی اویل سپریتور بالا بیاد، فلوتر باز میکنه. اویل سپریتور اصلیمون، روغن از کف سپراتور از طریق لوله بی وارد مخزن ذخیره روغن میشه. مخزن ذخیره روغن باید در ارتفاع بالاتر از کارتر کمپرسور نصب بشه، خب که تا در اثر نیروی ثقل روغن بهتر بتونه به کمپرسورها برسه و سرازیر بشه. از بالای مخزن ذخیره روغن یک لوله آ منشعب شده و به خط مکش متصله و در ابتدای این لوله بر روی مخزن یک شیر تنظیم کننده فشار هم نصب میشه. توی تصویر دارید تصویری از حالت تیریدی این مسیر روغن رو میبینید. هدف از نصب این لوله هم پایین آوردن فشار مخزن روغنه تا یکم بالاتر از فشار مکش باشه. این کار باعث میشه که روغن به کمپرسورها مناسبتر برگرده و کارتر کمپرسورها با اختلاف فشار باشد، یعنی فشار مخزن بالاتر از فشار کارتر، فشار مکش باشه.